بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان و همراهان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب رخترات. من رختره هستم و امروز در خدمتتونم با یه فایلی که درخواستش رو داشتید، فایل کارمای رقیب. میخوایم ببینیم که کسی که توی روابط عاطفی شما به عنوان رقیب وارد شده و باعث شده که رابطه عاطفیتون یا حتی ارتباط زناشوییتون مختل بشه و دچار مشکلاتی بشید، این شخص چه کارمایی رو قرار هستش که داشته باشه. البته بچه‌ها دقت داشته باشید، هیچ کدوم از ما خدا نیستیم و فقط خداوند هستش که عالم الغیبه و فقط خداوند هستش که در مقام قضاوت هستش. منتها بنا به درخواست شما عزیزان و کامنتی که چند بار در واقع در این مورد گذاشته بودید و درخواست فال کارمای رقیب رو داشتید، تصمیم گرفتم که این فال رو براتون انجام بدم و صرفا میخوایم نشانه خوانی بکنیم، ببینیم که چه در واقع نشانه هایی روی فال کارمای امروز قرار هستش که بیفته. بنابراین لطفا نیت بکنید و حواستون باشه این فال جنراله، هیچ کدوم از ما خدا نیستیم و ممکنه که همه چیزهایی که اینجا گفته میشه هم برای همه صدق نکنه و فقط در واقع یکی دو موردش وجود داشته باشه. لطفا نیت بکنید درباره اون شخص که به عنوان رقیب توی ارتباط شما وارد شده، نیتتون درباره این باشه که آیا این شخص کارمای کار خودش رو پس خواهد داد و این کارما چه چیزی خواهد بود. اگر که اسم رقیبتون رو میدونید که خب توی دلتون چند بار اسمش رو صدا بزنید و نیت بکنید روی کارماش. اگر که اسمش رو نمیدونید، همین که نیت شما روی رقیب باشه کافی هست. بریم ببینیم که چه چیزی روی فال کارمای امروز قراره که در بیاد. پس دقت داشته باشید که هیچ کدوم از ما خدا نیستیم و قضاوت فقط و فقط کار خداوند هستش. بریم ببینیم که نشانه خوانی فال امروز ما چه چیزهایی رو به ما نشون میده. برای فال کارمای امروز قراره که از کارت‌های تاروت و فال قهوه استفاده بکنیم. اول فال قهوه رو با هم انجام میدیم و بعد میریم سراغ کارت‌های تاروت. لطفاً انرژی بذارید و نیت بکنید. من قهوه رو تکون میدم که کاملا هم بخوره، آماده برگردوندن بشه. لطفاً شما نیت کنید. به نیت کارمای رقیب شما، اون کسی که توی روابط عاطفی و زناشویی شما ایجاد خلل و مشکلاتی رو کرده، میخوایم ببینیم که این شخص به کارمای عمل خودش میرسه و این کارما چه چیزی خواهد بود. به نیت کارمای رقیب شما. خب من این رو برمیگردونم، میذاریم تا قهوه‌مون شکل بگیره. شروع میکنم به بر زدن کارت ها. لطفاً به کارت ها نگاه بکنید و روی رقیبتون نیت بکنید. ببینیم که روی کارت ها چه چیزی برای ما در میاد. من فعلا فقط بچه کارت ها رو بر میزنم تا قهوه‌مون یه مقداری شکل بگیره. کشیدن کارت ها و تفسیرشون رو بعد از تفسیر فال قهوه خواهیم داشت با هم دیگه. فعلا کارت ها رو بر میزنم که آماده کشیدن باشن تا بعدش زمان کمتری رو از ما بگیرن. خب ببینیم که روی کارمای رقیب چه مسائل قرار هستش که رخ بده و این کسی که به عنوان رقیب اومده توی ارتباط شما چه کارمایی رو قرار هستش که پس بده. خب من کارت ها رو بچه ها میذارم فعلا اینجا، میریم برای برگردوندن قهوه. خب عزیزان دلم، ببینیم که روی قهوه چه مسائلی برای ما نشون داده میشه. من بچه ها اجازه میدم که قهوه کاملا توی سینی ریخته بشه، شکل بگیره، چون همونطوری که دارید میبینید اشکال کم کم در حال شکل گیری هستن، هنوز به طور کامل شکل نگرفتن. اجازه میدم که کامل آب قهوه تخلیه بشه، شکل ها تشکیل بشن و یه مقدار نلبکیمون خشک بشه و بعدش با تفسیر فال در خدمت شما عزیزان خواهم بود. خب عزیزای دلم، بریم برای تفسیر فال قهوه کارمای رقیب. اول از همه بچه روی سینی صحبت میکنم براتون. موضوعی که اینجا من دارم خیلی واضح میبینم
کات شدن رابطه‌اش با شخص عاطفی شما هستش. اولین موضوعی که اینجا خیلی واضح افتاده از جانب خود شخص عاطفی شما، شرایطی پیش میاد که انگار دیگه نمیتونه به این رابطه ادامه بده و خود شخص عاطفیتون این رابطه رو کات میکنه. ولی خب کات شدن رابطهشون اینجوری نیست که رابطهشون توی اوج تموم بشه، نه. رابطه رقیب و شخص عاطفی یه تایمی ادامه پیدا میکنه و بعد شرایط ارتباطیشون به یه جوری که انگار رابطهشون بخواد کم کم سرد بشه، یه جوری که کلا بخوان دیگه امیدشون از همدیگه ببرن و دیگه هیچ امیدی برای ادامه این ارتباط نداشته باشن، تلاش‌هاشون رو برای حفظ این رابطه بکنن ولی این تلاش‌ها هیچ نتیجه‌ای نداشته باشه و ناامید بشه شخص عاطفی شما از رقیبتون و بدونه که آقا مثلا رقیب دیگه آدم زندگی من نیست، کسی نمیتونه باشه که من برای ادامه زندگیم و ادامه مسیرم بتونم روش حساب بکنم. به خاطر همین خود شخص عاطفی شما تصمیم به در واقع پوچ شدن رقیب میگیره و شخص عاطفیتون رو دارم میبینم که انگار بخواد که اینجا یه حالت تبر افتاده و اینجا یه حالتی انگار مثل کارت درویش تاروت، آدم که کوله پشتی رو به دوش داره. شخص عاطفی شما یک جدایی خودخواسته رو از رقیب خواهد داشت. اما مورد دیگه که بچه من اینجا دارم میبینم، رقیب شما مشکلات زیادی رو روی مسائل احساسی تجربه خواهد کرد که یکی از این مشکلات حالتی از دوبختگیه. انگار که توی در واقع روابط عاطفی قرار بگیره که نتونه اونها رو اونطوری که باید در واقع به سمت آرامش برسونه. دیدید مثلا بعضی وقتا طرفی ازدواجی داره، حالا با خودش میگه این ازدواج من ممکنه مثلا ناموفق بوده باشه، حالا میرم یه ازدواج دیگه خواهم داشت، شاید مثلا زندگی بعدیم بهتر بشه. ولی رقیب شما چیزی که اینجا افتاده انگار حتی زندگی دومی هم که تشکیل میده همراه با چالش خواهد بود. یعنی این آدم به جای اینکه حالا از شکستایی که توی زندگی اول خودش داشته بخواد درس بگیره که زندگی بعدی خودش رو بسازه، انگار که مدام به مشکلاتش اضافه بشه و این آدم نتونه که زندگی خودش رو حفظ بکنه. بنابراین حالتی از دوبختگی رو من دارم اینجا براش میبینم. و بچه اگر که شما خانم هستید، رقیب شما ممکنه آدمی باشه که موهای تقریبا تیره‌ای داره یا موهای فندقی طور، موهایی که رنگ تیره میزنه، موهای مشکی حتی خرمایی طور، موهای بلند و پرپشتی ممکنه داشته باشه. نگاه بکنید اینجا من دارم یه خانومی رو میبینم، کلش این قلبه ها، این پشتش هم حتی میتونه مثل قلب باشه، البته من این قسمت رو مثل موهاش دیدم. انگار دست به دعا داره و پاهاش انگار گرد شده و این گردیه خیلی انباشتگی قهوه داره. انگار که رقیب شما بخواد برای در واقع گشایش زندگی خودش بخواد دست به دعا بشه، این شرایط زندگی، شرایط احساسیش اینقدر بخواد حاد بشه که رقیب شما دیگه اصلا نتونه که برای بهبود زندگی خودش تلاش مثبتی بکنه. تا یه جایی تلاش رو انجام میده، از یه جایی به بعد دیگه بخواد دست به دامن خدا بشه که مثلا خدایا از الان به بعد تو باید زندگی منو درست بکنی. ولی خب اگر این رقیب کسی هست که واقعا به ناحق وارد ارتباط شما شده و باعث شده که شما حال بدی داشته باشید، شما مثلا مدام بخواید که دست به دعا باشید برای بهبود شرایط ارتباطیتون، مطمئن باشید خود رقیب هم این شرایط استرس‌زا رو پشت سر خواهد گذاشت. و اگر که شما اگر که خود شما به خصوص یه همچین ویژگی هایی دارید، موهای بلندی دارید، موهای تیره‌ای دارید و موهاتون پرپشت، خانم هستید، برای مسیر ارتباطیتون الان دست به دعا هستید و شرایط طوری که نمیتونید هیچ قدم مثبتی برای رابطتون بردارید یا برای زندگیتون دست به دعا هستید، مطمئن باشید که یه جورایی در واقع دعای شما مستجاب خواهد شد و قطعا رقیب به کارمای عمل خودش خواهد رسید. اما اگر که شما آقا هستید و این فال رو به نیت رقیب دارید گوش میدید، یکی از کارماهایی که اینجا بچه افتاده انگار که رقیب شما توی رابطه‌ای که با شخص عاطفیتون داره شرایطشون طوری پیش بره که رقیبتون از یک جایی به بعد، یعنی تلاشش رو برای این زندگی میکنه ولی از یک جایی به بعد احساس میکنه که مدام داره درجا میزنه، یعنی حس میکنه که هیچ پیشرفتی توی این زندگی نداره و یه جوری احساس میکنه که شخص عاطفی شما براش خوشیومن نبوده و یه حالت از اونجا به بعد انگار رفتارهاش با شخص عاطفی شما بخواد عوض بشه، حالتی از گلاویز شدن، دعوا کردن رو من دارم برای شخص عاطفی شما و رقیبتون میبینم. یعنی همچین مشکلی ممکنه که بین این دو نفر اتفاق بیفته.
و بذارید ببینیم که دیگه چه اشکالی اینجا وجود داره. موضوع دیگه که من دارم اینجا میبینم، رقیب شما شرایطش به سمت و سوی میره که دخالت افراد دیگه توی زندگیش خیلی زیاد میشه. یعنی یه جوری که قدرت اراده خودش توی زندگیش بخواد به حداقل برسه. و من اینجا بیشتر دارم یه زنی رو میبینم که بینی بزرگ و گوشتی داره یا قبقب داره. خب یه زنی که مسنه، سن در واقع زیادی هم داره، بخواد مسلط بشه به زندگی رقیب و مدام بخواد که دخالت بکنه در مسیر حالا روابط عاطفی یا زناشویی رقیبتون. و این موضوع به شدت رقیب شما رو توی حالت بلا تکلیفی، ناراحتی و غم و اندوه نشون میده، در واقع قرار میده. یه جوری که رقیب شما بخواد مدام گریه بکنه برای اینکه چرا مثلا من نمیتونم رو زندگیم به تنهایی تصمیم بگیرم، چرا نمیتونم خودم اونطوری که میخوام زندگیم رو بسازم. اما چیزی که وجود داره، دخالت این خانم روی زندگی این رقیب شما انگار سایه میندازه و رقیبتون قدرت اراده و اون آسایش خودش رو کلا توی این زندگی از دست میده. و یه مسئله دیگه که بچه اینجا افتاده، شرایط از نظر احساسی برای رقیب شما به سمت و سوی خواهد رفت که رقیبتون کلا ذهنیتش درباره مسائل احساسی تغییر میکنه. یعنی رقیبتون تا یک جایی احساس میکنه که اوکی، شرایط و روابط احساسی طوری پیش میره که من برنامه‌ریزی بکنم، ولی به خاطر شکست‌های مکرری که در مسیر احساسی و عاطفی خودش خواهد داشت، کلا دید این آدم نسبت به مسائل احساسی عوض میشه. یه جوری که بخواد بدبین بشه، دیگه نتونه به کسی اعتماد کنه، نتونه به راحتی وارد رابطه‌ای بشه و این باعث میشه که رقیب شما توی حالت تنهایی بمونه، توی تنهایی که بیشتر بخواد قصه خوردن رو داشته باشه، مرور کردن گذشته رو داشته باشه، در جا زدن رو داشته باشه، قدم‌هایی رو داشته باشه که هرگز به جایی نرسن، هی بخواد دور خودش بچرخه و هی بخواد مسائل و مشکلات خودش رو مرور بکنه، در حالی که اطرافیانش، دوستاش، آشنایانش همه دارن مسیر پیشرفت رو توی زندگیشون طی میکنن، ولی رقیب شما انگار هی بخواد که درجا بزنه و این موضوع کاملا از نظر ذهنی برای رقیب شما حالت از افسردگی رو ایجاد میکنه. اما چیزی که روی تفسیر نلبکی خواهیم داشت، اول از همه بچه‌ها دارید میبینید که حلقه‌ای که اینجا باید تشکیل میشد نصفه هستش و این نشون دهنده یک پیوند عاطفی نصف نیم است. رقیب شما روی مسیر احساسیش حالتی از جدایی رو خواهد داشت. نگاه بکنید، حتی انگار که شخص عاطفی شما در حال فاصله گرفتن از رقیب شماست. یعنی از یه جایی به بعد دیگه شخص عاطفیتون احساس میکنه که آقا این رقیبی دیگه به درد من نمیخوره، پس رقیب شما توی حالت تنهایی میمونه و رقیبتون رو من اینجا دارم میبینم که انگار توی حالت حسرته، یه جوری که انگار پشت سر شخص عاطفی ایستاده و کاری هم از دستش بر نمیاد، نمیتونه این آدم رو دوباره قانعش بکنه که به ارتباط باش برگرده. یه جوری که انگار بچه‌ها رقیبتون یه سری کارهای ازش سر بزنه، یه سری رفتارهایی رو از خودش نشون بده که شخص عاطفی شما به این نتیجه میرسه که آقا من چه اشتباهی کردم که با این آدم اومدم توی رابطه. بنابراین کات شدن 100% رقیب و شخص عاطفی رو اینجا داره به من نشون میده، به خصوص اگر شخص عاطفی شما عدد 2، 7 و 0 رو و عدد 5 رو در تاریخ تولد خودش یا توی به خصوص شماره تلفن خودش اگر داره، این جدایی اتفاق خواهد افتاد. و مورد دیگه که بچه من اینجا دارم میبینم برای رقیب شما، ببینید بچه ها، رقیب شما انگار که قبلا در واقع توی زندگیش، خب توی حالا چند صباحی قبل انگار کسی رو تو زندگیش داشته که خاطرخواه رقیب بوده، رقیب رو دوستش داشته، ولی رقیب به هر دلیلی نخواسته که با اون شخص توی ارتباط قرار بگیره. من دارم میبینم که رقیب شما چون به اون شخصی که حالا تو گذشته ایشون رو دوست داشته به در واقع بهش دست رد به سینه‌اش میزنه و ردش میکنه، اون آدم انگار بخواد که کینه بکنه از رقیب شما و برای رقیبتون یک مسیر دعایی بره. بنابراین یک در واقع عشق قدیمی برای رقیب ممکنه که کار دعایی بره و این موضوع، این در واقع جریان دعایی زندگی رقیب رو ممکنه دچار مشکلاتی بکنه.
بچه یه مسئله دیگه که من اینجا دارم میبینم، رقیب شما از نظر خانوادگی هم ممکنه توی یه سری سردی های قرار بگیره. یعنی یه جوری که خانوادهش بخوان بهش شک بکنن، مدام بخوان که کارهای رقیب رو زیر نظر بگیرن، ببینن رقیب با کی میره با کی میاد و رقیب شما توی یک محدودیت قرار بگیره. یه جوری که دیگه آزادی عملش رو از دست میده و دیگه فکر کنید دیگه آدم توی خانواده‌ای باشه که خواهرش، برادرش، پدرش، مادرش نسبت به شک دارن. این زندگی دیگه اصلا براش زندگی نمیشه، اصلا آرامشی نخواهد داشت و این موضوع ممکنه براش اتفاق بیفته. و کلا از نظر زندگی خانوادگی من دارم یک حالت سردی رو میبینم، انگار که روابط خانواده بخواد سرد بشه، شخص عاطفی شما بخواد حتی طرد بشه از خانوادهش و دیگه کسی نباشه که شخص عاطفیتون بتونه روی حمایتش حساب بکنه و این موضوع باعث میشه که رقیب شما خیلی تنهایی بکشه، خیلی زجر بکشه و حتی یه جایی حالتی از در واقع عجز و ناتوانی بهش دست بده. دارم میبینم انگار داره دست و پا میزنه رقیب شما برای اینکه بتونه در واقع خودش رو از یک شرایط بد نجات بده. و بچه چیزی که افتاده، من دارم میبینم شخص عاطفی شما، به خصوص اگر شخص عاطفیتون کسیه که حرف دال، میم، نون یا حرف هی دو چشم رو اگر شخص عاطفی شما توی اسم خودش داره، من دارم میبینم که اوایل که میبینه، یعنی قشنگ شخص عاطفی شما شاهد این مشکلاتی که برای رقیب پیش میاد خواهد بود. دارم میبینم که شخص عاطفی شما متوجه میشه که مثلا رقیب تو زندگیش یه سری مشکلاتی پیش اومده، اوایل برای رقیب دل میسوزونه و نمیبینم براش کاری بکنه ها، ولی همین که میبینه رقیب مثلا این مشکلات براش ایجاد شده و داره اذیت میشه و اینا، خیلی میبینم که شخص عاطفیتون برای رقیب دل بسوزونه. ولی کم کم که زمان میگذره، انگار شخص عاطفیتون بخواد یه سری از مشکلاتی که بین خودش و رقیب بوده رو هی توی ذهنش مرور بکنه و این باعث میشه که شخص عاطفیتون انگار کینه بکنه از دست رقیب و اون دلسوزی جای خودش رو به یه حالت در واقع زمختی میده. یه جوری که مثلا شخص عاطفی شما اگه تا دیروز داشت دلش برای رقیب میسوخت، از امروز به بعد مثلا بگه که اصلا حقشه، هر چی سرش میاد حقشه، بذار بکشه. خب اما بچه من چیزی هم که روی این قسمت دارم میبینم، برای یه تعدادی از شما ممکنه رقیب شما 2 تا پسر داشته باشه، خب یعنی 2 تا بچه داره، یا اگرم که نه، ممکنه موضوع در آینده براش پیش بیاد. خب صاحب 2 تا فرزند ممکنه رقیب بشه، به خصوص اگر رقیبتون آدمیه که عینکیه و عینک میزنه و حرف اچ رو توی حروف اسمی خودش داره، ممکنه که در واقع این شرایط براش وجود داشته باشه. انگار من اینجا دارم 2 تا پسر رو میبینم برای رقیب. خب شرایط زندگی رقیب ممکنه به سمت و سوی بره که رقیبتون مجبور بشه از همسر خودش جدا بشه و مجبور بشه که یکی از این بچه‌ها رو انتخاب بکنه و اون یکی بچهش رو که حالا خیلی هم ظاهرا در واقع دوستش داره، مجبور باشه که ازش جدا بشه. یعنی اون یکی بچهش با همسرش میمونه و رقیب بخواد که مابقی عمرش رو توی یک دوری و توی یک دلتنگی از فرزند خودش بخواد که سپری بکنه. اما فقر مالی هست که برای رقیب ممکنه اتفاق بیفته و این موضوع باعث میشه که رقیب شما کلا انگار که اون دک و پوزش کلا از بین بره. یعنی شما مثلا رقیب را که تو دیروز میدید که وضعش خیلی خوبه، یهو مثلا ببینید رقیب داره توی خونه اجاره‌ای زندگی میکنه یا مثلا وضع مالیش خیلی به هم ریخته شده و برای یه تعدادتون بچه حتی من دارم پشیمونی رقیب رو از کاری که با شما کرده رو میبینم. یعنی رقیب شما بخواد بابت اون اشتباهی که کرده، به خاطر اینکه حالا زندگی و رابطه شما رو به هم زده، بخواد پشیمون بشه، به خصوص اگر شما رو میشناسه، این موضوع خیلی میتونه براتون صدق بکنه. رقیب شما انگار بخواد که به سمت شما برگرده برای اینکه از شما یک حلالیتی رو بطلبه، از شما بخواد طلب بخشش بکنه. و برای تعدادی از شما بچه من روی این قسمت دارم میبینم که رقیب شما ممکنه درگیره یه آدم ناتو بشه. یعنی رقیب شما بخواد که از شخص عاطفی شما جدا بشه، خب یه ارتباط جدید رو بخواد تشکیل بده که اون آدم جدید انگار که سعی میکنه یه جوری ظاهرسازی بکنه و یه سری رفتارهای عاشقانه رو نسبت به رقیب داشته باشه، ولی یهو رقیب به خودش میاد میبینه که این کسی که حالا جدیدن باش توی ارتباط قرار گرفته چه ضربه مهلکی رو بهش زده و باعث ایجاد مشکلاتی براش شده و از طرف
دیگه هم ما اینجا بچه داریم یه کوه رو میبینیم و در واقع دو نفری که انگار دو طرف این کوه هستن. پس یه سری مشکلاتی که ممکنه ایجاد بشه باعث بشه که رقیب شما حالتی از تنهایی یا حتی حالتی از طرد شدگی رو پیدا بکنه، یا حتی رقیبتون بخواد که در حسرت کسی بمونه، یکی از عزیزانش بخواد ازش فاصله بگیره، یا حتی رقیب ممکنه طرد بشه و در واقع بخواد که یا حالت تنهایی رو داشته باشه. و برای خیلیاتون بچه من دارم میبینم که رقیب شما حتی ممکنه که یه حالتی از مهاجرت، یعنی مجبور باشه به یک شهر در واقع غریب یا به یک کشور غریب بره، خب، و مجبور باشه که اونجا زندگیش رو شروع بکنه. چرا؟ چون از خانواده خودش طرد شده، چون دیگه کسی این آدم رو توی شهر خودشون، توی کشور خودشون نمیپذیره و رقیب شما اون حالت غربت رو ممکنه که احساس بکنه. و حالا کسایی که غربت کشیده هستن میدونن که واقعا درد غربت خیلی در واقع سخت هستش. اما مسئله که بچه من دارم اینجا میبینم اختلافی هستش که بین شخص عاطفی و رقیب شما ممکنه ایجاد بشه. یعنی رقیب شما توی ارتباطی که با شخص عاطفی شما داره، به خصوص اگر که رابطهشون داره به سمت و سوی میره که مثلا شخص عاطفی شما داره یه سری حرفا درباره جدی شدن رابطه با رقیب میزنه، خب، یعنی میخواد که حالا یه سری قدم‌ها برداره و این رابطه جدی بشه، میبینم که تا 2 وعده زمانی آینده شخص عاطفی شما پا پس میکشه. یعنی به خودش میاد و حالا یه سری مشکلاتی تو ارتباطشون پیش میاد، بین این دوتا اختلاف نظر پیش میاد، حالت از بگو مگو، دعوا بین اینا پیش میاد و شخص عاطفی شما تصمیم میگیره که رقیب رو کنار بزنه. رقیبتون خیلی بچه‌ها انگار که بخواد بدوه دنبال شخص عاطفی شما، بخواد یه جوری این آدم رو التماسش کنه که مثلا تو رو خدا برگرد، حیف رابطمون و مزالی مدلی، حتی ممکنه کسی رو این وسط واسطه قرار بده، ولی نمیبینم که این رابطهشون دوباره درست بشه و شخص عاطفی شما این شخص رو طرد میکنه. و این طرد شدگی، این جدا شدن بچه توی فصل سرد اتفاق میفته، یا توی فصل پاییز خواهد بود یا توی فصل زمستان خواهد بود، ولی در نهایت من جدا شدن این 2 نفر رو از همدیگه دارم میبینم. بیشتر بچه این فال، یعنی فال کارمای رقیب، بیشتر داره از نظر احساسی توضیح میده. حالا نمیدونم جریانش چجوری، ولی بیشتر مسائل احساسی توش افتاده. و یه مسئله هم که بچه روی این قسمت من دارم میبینم، رقیب شما انگار بخواد اعتبار خودش رو پیش اطرافیان خودش از دست بده، یه جوری که دیگه کسی حرفای رقیب رو نخواد که قبول بکنه. رقیب شما میبینم به یه حالتی که انگار بخواد عصبی بشه، یعنی یه جوری که بخواد پرخاشگر بشه از اینکه میبینین همه تحت کنترله، این همه کسی بهش اهمیت نمیده. به خصوص بچه اگر رقیب شما حرف ب رو توی حروف اسمش داره، ممکنه این حالت زیاد براش ایجاد بشه. یه جوری که کسی انگار آدم حسابش نمیکنه، نه نظرش برای کسی مهمه، نه حتی حضورش برای خانواده‌اش مهمه. این که مثلا خانواده‌اش بخوام برن سفر، بخوام برن مهمونی، نمیدونم توی بخوان اصلا تغییرات تو خونه زندگی ایجاد بکنن، اصلا انگار از این رقیبه کسی نظر نمیپرسه و رقیب شما یه جوری میشه که انگار دیگه حضورش توی اون زندگی، توی اون خانواده بخواد بی اهمیت بشه و این خیلی از نظر روحی روانی برای رقیب شما مشکلات رو ایجاد میکنه. به خصوص که رقیب شما اگر که توی اسمش حرف ب، نون و توی تاریخ تولدش عدد 4 رو داره، این حالت ممکنه که براش ایجاد بشه. و چیز دیگه که بچه من دارم روی این قسمت میبینم، حالتی از سرفکندگی و سرشکستگی برای رقیب هستش. انگار که بخواد که در واقع مثلا یه موضوعی بخواد ازش رو بشه، اطرافیان بخوان یه چیزی رو از رقیب بفهمن و رقیب رو من دارم روی این قسمت شرمنده میبینم، یه جوری که اطرافیانش بخوان دیدشون نسبت به رقیب تغییر بکنه و دیگه انگار رقیب نمیتونه که پیش اونا مثل قبل سر بلند بکنه و این موضوع خیلی در واقع میتونه برای رقیب گرون تموم بشه. اما بریم ببینیم که کارت های تاروت در واقع چه مسائلی رو درباره رقیب به ما میگن. لطفاً انرژی بذارید تا ببینیم که روی کارت ها برای ما چه چیزی نمایان میشه.
گفته بودید بچه‌ها که من وقتی دارم کارت‌ها رو بر میزنم کات نکنم ویدیو رو، برای اینکه بتونید با کارت‌ها همسو بشید. راستش رو بخوای بعضی وقتا اصلا کلا کارت‌ها از دستم میفته و من مجبورم که دونه دونه اونا رو جمع بکنم. به خاطر همین یه جاهایی مجبورم که موقع بر زدن کارت‌ها ویدیو رو کات بکنم و دلیلش فقط همین هستش. و الانم که چون پایه رو من به خود میز بستم، میزم یه ذره کوچولو تکون میخوره، خود دوربینم یه ذره تکون میخوره و از این بابت من عذرخواهی میکنم. خب بریم ببینیم که کارت ها درباره کارمای رقیب چه چیزی رو به ما میگن. خب اولین موضوع نگاه بکنید بچه‌ها، هستش که رقیب شما ممکنه حالت از طرد شدگی رو پیدا بکنه. دقیقاً همون چیزی که توی فنجونم برای شما افتاده بود. نگاه بکنید رقیب احساس می‌کنید توی شرایطی که مثلا هیچ مشکلی نداره، هیچ عیبی هم نداره، ولی دارید می‌بینید که انگار اطرافیان از دستش فرارین، انگار که یه سری مسائلی از رقیب فاش بشه یا رقیب یه جوری که مثلا بخواد ورق برگرده. دیگه کسی رقیب رو مهم ندونه و حتی چهره واقعی رقیب بخواد که در واقع پیش آدم‌ها فاش بشه. و حتی بچه‌ها ممکنه یه سری شایعات پشت سر رقیب باشه. به خاطر همین آدما برای اینکه دیدید بعضی وقتی مثلا پشت سر یکی حرفی میشه، صحبتی میشه، بقیه آدما سعی میکنن که با اون شخص ارتباطشون رو کمرنگ بکنن که مبادا مورد قضاوت دیگران قرار بگیرن و بقیه از روی رفاقتی که اینا با اون شخص دارن نخوان که روش برچسب بزنن. این حالت برای رقیب ممکنه ایجاد بشه، یعنی یه جوری درباره رقیب یه سری حرفهایی پشت سرش زده بشه که دیگران ازش فاصله بگیرن، که مثلا فکر کنن رقیب آدم بدیه، یا مثلا نخوان که با رقیب باشن که مبادا بقیه فکر کنن اونا مثل رقیبن. به خاطر همین دارم میبینم که رقیب توی حالت تنهایی ممکنه قرار بگیره. و اینجا هم دارید میبینید که انگار که رقیب شما توی شرایطی قرار میگیره که ممکنه دیگران نسبت بهش توی گارد باشن و رقیب شما مجبور باشه یه سری از مسائل رو برای بقیه توضیح بده، مجبور باشه که دیگران رو آروم بکنه و حالتی از توجیه کردن رو داشته باشه، یا که مثلا من اونجوری که شما فکر میکنید نیستم، من اون آدمی که شما فکر میکنید نیستم. و رقیبتون بچه ممکنه توی حالت تنهایی قرار بگیره، یه جوری که بخواد در واقع شبها رو به خصوص حالت از گریه، تنهایی و دلتنگی رو داشته باشه و از نظر مالی هم همونطوری که بهتون گفتم ممکن توی شرایط خیلی بد قرار بگیره. ما اینجا شخصی رو داریم میبینیم با لباسهای مندرس، با لباسهای کهنه و انگار داره یه نامه‌ای رو میخونه و داره گریه میکنه. حتی ما اینجا فرزندی رو داریم در کنار رقیب میبینیم. پس ببینید رقیب شما ممکنه توی حالت دلتنگی قرار بگیره، یه جوری که بخواد به سختی زندگی خودش رو بگذرونه، خیلی وقتها بخواد گذشته رو مرور بکنه و در واقع بخواد که حسرت گذشته و اتفاقاتی که تو گذشته داشته، حسرت بودن در کنار عزیزان خودش رو ممکنه که داشته باشه. برای تعدادیتون هم بچه‌ها رقیب ممکنه که توی یه حالتی قرار بگیره که انگار از یه جایی به بعد بخواد کلن وقت و زمان خودش رو بخواد به ایش و نوش، به بیخیالی بگذرونه، یه جوری که انگار زندگیش بخواد تحت تاثیر شرایطی قرار بگیره که رقیب شما با خودش بگه من هر چقدر که دارم تلاش میکنم زندگی من داره روی همون پاشنه قدیمی خودش میچرخه، بنابراین تلاش‌های من بیفایده است. یعنی یه حالت ناامیدی و بی‌انگیزگی ممکنه در رقیب اتفاق بیفته که باعث بشه رقیب شما دیگه اصلا به خودش زحمتی نمیده از جاش بلند شه، به خودش زحمتی نمیده که برای زندگیش تلاش بکنه. یعنی یه جوری که دیگه رقیب به یه حالت ناامیدی برسه که خودش هیچ امید و انگیزه‌ای برای تلاش کردن نداشته باشه. و خب این باعث میشه که رقیب شما درگیر روزمرگی بشه، در حالی که زندگی برای بقیه ادامه داره، ولی رقیب بیشتر داره تو خیالات خودش زندگی میکنه، یه جوری که دیگه نتونه که در واقع برای آینده خودش اونطوری که باید برنامه‌ریزی داشته باشه. شما یهو به خودت میای میبینی مثلا رقیب شما هیچ پیشرفتی تو زندگیش نداره، مثلا آدمیه که به همون نمیدونم وسایل قدیمی، به همون خونه قدیمیش قانع است و یه جوری که قشنگ خودتون میفهمید که این آدم انگار یه جوری جا مونده از زندگی و هیچ پیشرفتی نداره. رقیب شما ممکن از یه جایی به بعد خسته بشه از جنگیدن، یعنی حالت روحی این شخص رو بچه نگاه بکنید. رقیب شما رو دارم میبینم که خیلی ناراحت و غمگینه، به خصوص
من دارم میبینم برای خیلی هاتون رقیب شما از این که در واقع دیگران روش برچسب میزنن، دیگران نسبت بهش قضاوت دارن، نسبت بهش گارد دارن، دارم میبینم که رقیبتون بخواد که در واقع فاصله بگیره از عزیزانش هم حتی، یعنی به خاطر اینکه نه اینکه به خاطر اون قضاوت ها، بیشتر به خاطر اینکه عزیزانش کمتر اذیت بشن، انگار بخواد که دیگه دست از اثبات خودش بکشه و بخواد از عزیزان خودش فاصله بگیره، یه جوری که مثلا بگه که برای اینکه شما کمتر اذیت بشید، کمتر مورد قضاوت قرار بگیرید، کمتر حرف بشنوید، من سعی میکنم که از شما دور بشم که شما زندگی عادی خودتون رو داشته باشید و به خاطر من توی سختی نیفتید. و برای گذران زندگی خودش، برای اینکه بتونه سری تغییر و تحولات مثبت رو توی زندگی خودش ایجاد بکنه، ممکنه دست به دامن افراد غریبه بشه و کارهایی که تا الان مثلا فکر میکرده خودش به تنهایی میتونه انجام بده، یا حمایتی که فکر میکرده خانواده خود از اطرافیان خودش میتونه بگیره، الان دیگه به خاطر اینکه اون حمایت ها رو از جانب اطرافیان خودش از دست داده، بخواد که یه جورایی چشمش به غریبه ها باشه که یه وقت مثلا یه دری از غیب براش باز بشه و دنبال یک معجزه بخواد بگرده که شاید حالا کسی از جایی بخواد که کمکش بکنه. رقیب شما ممکنه حالتی از تنهایی، لج و لجبازی، حالتی از عصبی بودن رو ممکنه که در واقع احساس بکنه که این مسائل باعث میشه که رقیب شما بیشتر دورش خالی بشه، یعنی به خاطر اون حالتهای عصبی، به خاطر اون رفتارهایی که داره، دیگه کسی میلش نمیکشه که با رقیب رفت و آمد بکنه، دوست ندارن دوستیاشون رو با این شخص ادامه بدن و کسایی هم که در کنار رقیب میمونن به اجبار در کنارش موندن. میدونید چی میگم؟ مثل این که مثلا طرف حالا یه نسبت خونی با رقیب داره و داره میگه که حالا مثلا من نمیتونم الان فلانی رو رهاش بکنم، چرا که مثلا به ناچار این آدم نمیدونم برادر منه، خواهر منه، یعنی حتی ممکن اصلا دل خوشی هم از رقیب نداشته باشن، ولی ممکنه که همچین حالتی پیش بیاد. و بچه من یه مسئله هم که اینجا دارم میبینم، ولی چیزی که من اینجا احساس میکنم حضور یک بچه هستش که ممکنه به روش غیر شرعی بخواد به دنیا بیاد، یعنی فرزندی باشه که حالا ازدواج و عقد و چیزی وسط اتفاق نیفتاده، ولی یهو سر و کله یه بچه پیدا بشه و این موضوع باعث بشه که رقیب شما در واقع توی یک سختی قرار بگیره، که من توی این حالت دارم میبینم که یک از دلایل طرد کردن یا طرد شدن رقیب حضور همین بچه‌ای هستش که یه جورایی غیر شرعی در واقع توی زندگی رقیب حضور پیدا کرده و رقیب شما به واسطه این بچه ممکنه که مجبور بشه که دیگه زندگیشو به تنهایی بخواد ادامه بده. و حتی این تهمتایی هم که بچه‌ها من دارم اینجا میبینم دقیقاً میتونه به خاطر حضور همین بچه باشه. حتی اینجا گفتم شخصی که با یک بچه تنهاست، از عزیزانش دوره، انگار مجبوره که از دور باشون در واقع مکالمه داشته باشه، در حال گریه است. اگر یادتون باشه چند دقیقه پیش بهتون گفتم. و بچه رقیب شما این کسی که حالا بچه‌ای رو ازش در واقع به دنیا میاره، بچه اون کسی هم که به عنوان پدر یا مادر این بچه نامشروع رقیب هستش، در واقع میتونه یه آدمی بوده باشه که کلا آدم خوشگذرونیه، آدمیه که خیلی انگار خانواده موجهی نداره، یا آدمیه که رقیب شما خیلی درباره خانواده اون شخص اطلاعی نداره، اصلا نمیدونه اون آدم کی هست، پدرش که، مادرش که. یعنی اون آدمی که رقیب شما ازش بچه دار میشه انگار یه آدم خوشگذرونه و حتی رقیب شما ممکنه که یه جورایی توی یک شرایطی که حالا فکر کرده با این آدم مثلا میتونه بمونه باش، حالا اون ارتباطه برقرار شد و این بچه به هر حال در واقع به دنیا اومده، ولی الان دیگه اون شخص اصلا مسئولیت این بچه رو به گردن نمیگیره و رقیب شما مجبوره که به تنهایی مسئولیت این بچه رو به گردن بگیره. و حتی میبینم بچه‌ها زمانی که رقیب اون بچه رو به دنیا میاره و حالا مجبور میشه که مسئولیت نگهداری اون بچه رو بخواد به عهده بگیره، انگار یکی از اطرافیانش خب علی‌رغم میل باطنیش، علی‌رغم این که دیگه اصلا انگار
از رقیب دیگه خوشش نمیاد یا یه جوری که انگار یه حس تنفر و انزجاری نسبت به رقیب به خاطر کاری که کرده بهش دست میده، ولی مجبوره به خاطر اینکه حالا رقیبه دوباره دست به یه اشتباه دیگه نزنه، به خاطر اون طرد شدنه، به خاطر اون تنهایی و مشکلاتی که به خصوص مشکلات مالی که براش ایجاد میشه، به خاطر اینکه رقیبه دوباره دست به در واقع خطاهای بزرگتری نزنه، مجبور میشه که یه جورایی حمایت بکنه از رقیب. اینجا رو بچه‌ها نگاه بکنید، شخصی رو داریم میبینیم که یه کیسه پول توی دستشه، خب، و داره در واقع کمک میکنه به رشد این بچه. اگر حس چهره این شخص رو دریافت بکنید، دقیقا داره کسی رو به ما نشون میده که انگار راضی از حضور این بچه نیست، ولی به خاطر اینکه حالا دیگه با خودش داره میگه که مثلا این بچه گناه داره یا مثلا رقیب حالا اشتباهی کرده، نمیتونیم این آدم رو برای همیشه طردش بکنیم، انگار مجبوره که یه سری حمایت‌هایی رو از رقیب داشته باشه برای جلوگیری از مشکلات بعدی. این هم از فال کارمای رقیب. امیدوارم که همگی به پاسخ نیتتون رسیده باشید. ممنون و سپاسگزارم که تا به این لحظه با من همراه بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و نظرتون رو برای من توی کامنت ها بنویسید. ممنون که تا به این لحظه همراه من بودید. تا یک فال و انرژی خانی دیگه، خدا نگهدار.